سلام به بینندگان عزیز. امروز قرار اتفاق جالبی تو این ویدیو ببینیم که برای آگاهی از این ویدیو تا پایان این ویدیو همراه ما باشید تا شما را در جریان این اتفاق قرار دهم. خب بینندگان عزیز، ما دیگه دیروز رفته بودم پیگیر کارهای آقا علی اصغر بودم. پسرمو فرستادم به زهرا خانم سر بزنه. دیگه رفت فکر کنم یه مقدار از این گیاهای کوهی چید که به پسرموی من بده براش بفروشه. پسرموی منم دیشب اومد، البته امروز صبح اومد بهم گفت که زهرا خانم یه مقدار از اون گیاهای کوهی به من داد بفروشه و آدرس زهرا خانم هم به من داد که به همراه زهرا خانم کجا اومده و حالا من اومدم برم یه سری به زهرا خانم بدم و یه مقدار باند و وسایلی هم که دکتر گفته بود براش بگیرم که پاش از این بدتر نشه. زهرا خانمم انگار اینجا نشسته، انگار گچ پاشم باز کرده. باید برم ببینم چرا گچ پاشو باز کرد. سلام، خوبی؟ سلامتی؟ ممنون، خواهش. بعد دیروز چه من نرسیم بیام رفتم علی از قرص سردیام رفتین کورو چه کردین؟ حالا خب پسرمون و ما گفت فعلا مشتریشون نجاستم هذا هر تا صبح فرودشون سید خرخوسی پیلشون آنم ستایران خوسی ها مقدار وسیله هر چیزی نیاز داشتی و پیلشون سرو میارم سید بس چه خیلی برش خب تاریخ پاد بدتری بود. خب باید با دستور دکتر بازش کنی، تاریخ نی بود. خب طوری هم ممکنه تا جت پاد تا چه باز کنی تا آخر عمرت یه نقصی من پاد و وجود بیا. اگه بخی خما ایام که مجد ولی خب ترسون نقصی داخل پاد و وجود بیا طوری خیلی بدتره. باش همه دور بینه قطعی کنم تا جت پای زهرا خانم درولیم ولی خود باید با دستور دکتر داروش تعطیل تناسیتی خیلی کاره ما جت پای زهرا خانم بریم ولی خود ما وشکم گم ممکنه تا آخر عمرت یه نقصی ما پا تا وجود بیا خوشقبودار میبون. خب تا الان خب پیل هم نوری نه عمل کنی خیلی بایی پاد ستو کار کنی. خانم حالا عرض و راحتی من یه مقدار باند و دستمال اینه دکتر که بسونم سی که پاد بدتر نبو دکتری چه روز اومدی سن حالا دازهی و جل حالا یه باندل این نیستم سید اگه بینی لازمه بند پاد اگه بینی زیاد درد خواهش آقای از خرم خدا
دیروز رفتم هم سرایزم هم خون یکم کار داشتم، هم رفتم سراغ دریان مسعود، هم از اون طرف رفتم استریا به چیلت یامده و این خاطر پسرمو ما گم بیا بعد آراد آدرینا خوب بیان امو رو با بچل همسایه و فامیله میری بازی کردن. فقط یه خورده اگه از قرار ناراحت بیم خدا چاره ای نیسته باش گم شرایط طوریه و اینا همون رو باز شاید خانوادت پیدا بیان ولی باش گم اگه خانوادت پیدا نبیان میخوام و دادگاه گفتم به هیچ وقت مثلا به کسی نه اگه دیم خانوادش پیدا نبیان ما خواه فرزن خانده ای ده قبول کنیم. و مسعودم خب قرار یه چند روز مرخصی بینش بعدش هم خدا امروز صبح پسرم اومد تیمال گو آدرس دام که با تا کور اومد پس چون مینه در من ایش هفته کتسش بی خودی هم خوشن گفتم صبح ده بس منو بی باید و معتاد و اینو ده زنگ زه و ما خوشم همین تازه را بنده خدا همین تازه که دم ما یا اومن بالا یا هم را بزیر ده نیترس بلیت کنه ولی به نظرمون نباید جت پات آواز بچه الان پات بدتری بود نظر ما اشتباه کردی الان تو دو سه روز با این پا اگر عملش نکنی دو سه روز طوری باش راه برای کلان پات سیه میشه نقصی منش پیدای بود نه پرتش که برو دردت نی خود تمامی وسیله لکن که دردم رفتم یه سری هم و مریضی هم گم شدم روزی که ایتروبی واقعا اتفاقش پیش اومد ولی نه حقیقت گوبی بردنش به بیمارستان بازم خود جومیم یعنی شراش نامونه نگیرم بردنش به بیمارستان بعد چند حالش خوبی بی آوردنش بی بیماری قلبی و اینی که داشت بخوام من ترسیم آقای مرادی هم گم آقای مرادی هم که حقیقتش میترسم یه چون ایتوریوبی ترسم زابه ما زهرا خانم هم مشکلی سیش پیش بیا بعدش پای دوتامو گیر بود هم زهرا خانم گسیه میو واقعا نیترم کاریستش که من خیلی هم دل میخواست زابهمش زهرا خانم بنده خدا خیلی گناه دارم خیلی اذیتی بود الان هم هر چشمم جت پاتو باز نکن ممکنه سیت مشکل پیش بیا قبول نکه ولی خود چاره هم نداشت زندگیش خیلی پیچیده و بیه گاهی دیگه با ما باز نکنم یه جا کار نیه نمیگن علیلی معلولی به همین خاطر مجبور بی جت پاشو باز کنه ولی خود دو سه روز اگه دوری باش رب رو استراحت نکنه ممکنه یه نقصی تا همیشه می پاش باز حالا انشالله که
خدا کمک کنه بهتره پیل عمل پاشه زور کنه تا پاشه عمل کنه، حداقل برای کار کنه، یه کمی مشکلات زندگیش جمع کنه. زهرا خانم بعد از اینکه شوهرش به دلیل مالی فراوان مجبور رو ولش کنه و خوشو به ویلچر وارد مرحله خیلی سختی و زندگی و واتسون خوشم به صورت ناخواسته پشت سیکل شوهرش امضا کبی. بعد از اینکه شوهرش فرار شه طلبکار شکایت زهرا خانم مدت طولانی زندان بی تا مخون به قید وثیقه آزاده شد. الانم چون به دلیل شرایط شو نداشتم پول وثیقه ما مجبور بیام با صاحب سند صحبت کنم و یه هفته 2 هفته فرصتمون داد که پول وثیقه رو پرداخت کنیم. اگر هم نداریم برای وثیقه شده دادگاه ورداره با زهرا خانم دوباره باید برام میزن. خلاصه که شرایط زندگیش خیلی سخته. امیدوارم خدا کمکش کنه. کلبه پیدا کردی؟ خب برو کم کم حرکت کن تا من بیام. امیدوارم خدا کمکش کنه. الانم خب پاش واقعا اگه مجبور نبی جت باز نیکه. پاشم اگه عمل نکنه من خیلی سشنان راحت ممکنه همیشه یه نقصی من پاش بیفته. بسته؟ قفلی چیزی دمشه؟ اگه قفل دمش نیست اشکالی نداره. درشه باز کنه ببرین داخلش. ولی فکر کنم مال کسی بود. ولی حالات چون نیره نیستن یه استراحتی داخل چی کنیم؟ اگه البته درش بازه بود. نه خب مطمئن بود مال کسیه. وسیله داخلش داره؟ جان قبره داخل. ولی فکر کنم مال کسی بود. ارنه ها گیرمو بخوا هرچه صاحبش هم میره داخل کو زندگی کن. نه جاش خوبه ها، هم از لحاظ امنیت جانی هم سقف کلبه همه چیش خوبه. اگه مال کسی نبود بیا گیرد به مال کسی خیلی سوده نانم زندگی کنی حالا فکر کنم صاحبش همی داخل کو زندگی کنه که قفل نزدمش. آقا پراسمو جارو ندیم بزنم تو همه جاروش نام وسیله بیا دستم. چون داخلش هم تمیزه
آشغالی چیزی نیست مطمئن به کسی این رو زندگی کنه. هیزمیتی هم داره خود نه اگر کسی زندگی کنسته که شیشه دیوان یا اولو نهاید Operator da şan bui. حالا سیتی جای پنیک نشو بخوسی این پنیک نشی تو حالا تامون اصلا ببینی صاحب شیای بومو در حالا تامون حالا اگه برای نومه بیرون یه دوری بزن دور اطراف نتری دو هیزم زم کنی باش این صدایلیا گایش صدایلیا آقا که خود چیه ایرا خود کلبه این تنه ما هم زن بی خانمانی ایره دست باشش دست و میره مذکوره بدونم کلبه مال تنه کورو بدونه یه زمین جمعه خمت ستا بدونم زمین خمت ستا بدونم زمین خب مذکوره بدونم چرا کورو بدونم بیزاده میکنه ایره زن بی خانمانی داخله دایی نه میگه صاحب کلبه هم من نه در راستی گفت دروی کنه چطور بوده زمین جمعه بشه زمین جمعه خمه خب زمین جا خمت ستا بدونم مال تنه قلنمشونه دوری چه دوری قلنمش اینه زمین چشاورزی هن قلنمش هم مال نای اساسی پام دردی کنه What? چه شو؟ پام زیمه درد میکنه جسد به جسد رو برد الان نیبو امشو بگه میرسیم زانا اصلا شاید صاحبش نبود بابا این خمه قبران خالش همیست بیارم خب شما مالت نبوی کلبه است ساله چی میگیرده کلبه این خمه باز زمینجا چشاورزی رو داری احساس شو هر از گاهی هم میره توی راست کن میخور میره حالا اگر کلبه هم خط پای خانم درد کنه اگه بیا امشو اجازهش بگیره ویسه کورش هست همین پاشیش که هست بی الان تازه گت شده رو همین تازه چون این بالا گت شده رو تازه با عملش هم کنه تا اندن رباطش آسیب دیگه با عملش کنه هزینه عمل هم ناره حالا دا خود دونی اگر وجدان تجازه ده امشو بیل شیر ویسه خب هر از گاهی هم میره سر زمینجا توی راست میره یه خطرناکه سیخشون شاید یه حیوان خطرناکی داره گور پلنگ سیخشون معتاد یا ایرو رازن هسته حالا ما یه طوری امشو نه هر جوری بود سری کنی تو کارش ناشته بود چون یه سرما بزنه و پاش بهتری بود شونه کارش نارو تا اصلا هر موقع خوابی سویسه دست رو سارو ولی سیخشون خطرناکه خب حالا هری ما دیم شوده زیاد خطرناک بی حیوان من دارمون صبحمون نریم ولی حالا عجبه بی امشو بیل شیر ویسته دست در نکن نه میخیجمش ولی ایره حیوان چه یعنی رازن و موتا همه چی ایره دزی و یا خازیه تو کنه نه خواهی میدونه خطر و هم کن این کلبه مال کسیه چون قفل نزاید دمش فقط همینطوری بندش بسه گم و هم کن صاحبش هم میره زندگی کنه احتمالا خب حالا واسه میره تا توی یه چی راست کنه دستا باش منونستم اصلا قضیه تو نه چیزی برخور نیچه نه خواهش حالا بشین استراحت کن اگه خاصه هیچ چیزی هستی نه دست نکن مدبران سر زمین جرد ولی ایره خطرناکه واسهش باش بعد ایمیل آوردم به سیخو هنی اعتراض کن در تو میل به تشرک سیخو در هر چیزی احتیاج باشی و خوب اگه قضیه هستی یا شوهرش بده کارو بی تقریبا 6-7 ماه بعدی بنده خدا ناخواسته پشت سکلش امضا که شوهرش فرار کرده 5-6 ماه خوش به تیلش ویل کرده الان هم به تیلش ده مادر شوهرش نیستش؟ یا
نه اصلا یه 5-6 ماه ناپدیده بود. بعد یه ناخواسته پشت سایجش امضا که نونست خاطر بود. حتی نصف بدهکاریاش هم اصلا خوش خبر ناش. بعد یه مدت ده طلبکارال چون یه پشت سرکل امضا که بی و شکایت کردن. یه مدت من زندان بی خوم یه سند اینام سیش اردم شدر. الان دقیقتا پیل سند هم نار به، یعنی ما او شخصی که سند نابیسیش فرش کن یه ما صبر کن، ولی مثلا باید مای بعد علاوه بر این 2 ماه یه چی هم اضافه تر بیمش. این هناده می رئیس چیه؟ هناده مادر شوهرش بی اصلا یه خانم بد اخلاقیه، به چیل برده تی خوش یه نام اصلا نیل مثلا داخل خونه زندگی کن خوش بشه در مادر شوهرش. قانون ایتی نرفتش؟ قانون خویو بده کار او خونه نم یا او مادر شوهرش بده کار بی. بعد یه پیرمرد بی به اسم آقای مرایی مادر شوهرش که تو با ازدواج کنی تا هم بیل میره زندگی کنی. زهرا خانم من قبول نکه مادر شوهرش بشه در خوش با آقای مرادی ازدواج شد لاد خونه این خشو داخل زندگی کنه. بچه هم دادگاه خب وقتی میری شکایت که دادگاه چون اولویت مثلا جون بچه هستش مهم و امنیت تو اینو که تا زمانی که زهرا نتر مثلا سرپناه ناشته و بچه باید میری بون، ولی به مزی که سرپناه چیزی پیدا کنه تر بچه لی برده خوش. نه اصلا میرش نیسته 5-6 ماه اصلا نه خبری هسته نه اصلا نه معلوم مرده زنده. نه اصلا هیچی بده کار چوبی داد ترس فرار چه راه مدام تمام مشکلات واسه گردنی بنده خدا. خدا همیه نگاه الان هم پاشش کس یا دومین جس واسه باشن با عمل کنه دیگه هزینه عمل هم نار اصلا نمیخواد کرو بیا. بعدا غذایی چوی ما چی خبر؟ نه اینطوری خود در حدی غذا و اینا خون که من چی کنم، ولی خب این پاش در عمل نبود ولی مجلو خوش نیگم. من دکتری و روزمایی بگه اگر عملش نکنم ممکنه نقصی تا ابد من پاش بیسم مثلا لنگان رابرایای چی، ولی در حدی غذا و لباس و اینا خب میتونم کمکش کنم، ولی مشکلاتش خیلی زیاده. یعنی شد توان مالی سردی بود برای داخل کلبت تا نه اصلا کمی زهرا خانم آتیش روشن کنیم. آنی آقای پاتوسیم گفتو بیه هم نونو بگید خواستو ده خبره میره زنج خطا نده؟ نه اصلا ما هیچی نه ایسکابی همش نه خواستو اگه چی ده یعنی بچیره هم نه خود نه؟ نه بچه خطه خون میره ولی خب شرایط جداریشون ناشتم خیلی اذیتی رو بیم ده مادر شوهر من شکایتش بیده دامش فعلا تا یه سرپناه خون بتورم. نه خود نادم تر یه شو یاده شوی چرا خیلی خطرناک. یعنی ما خمو چی مال امیرینی شوهر نیستی میره زرید. مده سیامی عجز پاما باشه مهمش که کارم نیاجز پاما چی دیگه دیگه کارم نیم مثلا زاون نیم که پاد اشکاس علیلی نی تاری کار کنی نی تاری چرای بینی تاری هیچی کنی سیامی اندرو بردیم خدا خیلی هم مزبورم بسید دوی درد بیست که با عمل کنی پاتا؟ اگه با عمل کنی خیلی پیل عمل نه زینهش باله؟ زینهش خیلی بالا خیلی جرون علامت چه احتیاز داری با راست؟ نه اقای پراتور خوی زحمت ششی وسیله سونی آره ولی خب بیشتری هم نی تره که مچم کنی ده تا همی حد خراشی و این وسیله احتیاز داری چه کنی من ده برام نظامتون رو حالا بس تا یه نه دست در نکن ما را از سر غیله بزنم برام ما دست در نکن دست در نکن باش ولی آقای پروتور واسطش بیرون خطرناکی شد باش دست در نکن باش باش بنده خدا در نونم راست گو دروغ گو ایره خطرناکه الان تو اینی خموش شو نیستیم اگه دیم واقعا راست گو صدای حیونه یا چیزی یا و اینا یه رم اگه رندیم مثلا خواست دروغ کنه امیری بیستیم ولی فکر کنم راست گو خسته ها بینو از بسه رفتیم او رو یه چیه میگو که هم اصلا نزدیک بی با همون درگیر رو بوده موقعی که با اون شرایط تیتوریه
بگم شرایطی دیدوریه اومد داخل خوش دی، ولی بنده خدا آدم بدی نبیگه، اگر چیزی هم لازم داره تا بیارم سیش. حالا امشان ایسی مگردیم واقعا راستی گو صدای حیوانه چیزی یا حالا یه آدم صبر. خوبی، حالا یه چه آدم بدی بیا بینی معتاد بوید چی مو بکن. خب نه کل بخو مالیه نه خوش هم گو بنده خدا که شاید معتادل هم یا حمله تو کنن را خود درش بحثه نی در پیجری هم ناری درم خو آختی بینی یه در چوبیه نی با قفل زنی دمش نه هیچی. هم معتادل امکان داره اذیت بکنن، هم حیوانال امکان داره اذیت بکنن. حالا دچاره نیست امشان ایسی مجدین واقعا دوربرمون شلوغی با حیوانال و اینا اذیت میکردن. تاینت سنن زهرا خانم یه چندر دوستیم تو با اکرام چه رفتیم بی اسمشون سنه؟ چنجره. بعد سیچه خوبه نینو؟ اینو خب خوراکیه ولی خب مصرف دارویی هم داره. نه مثلا سی بیماریل و اینا خدا هر چیزی که جایی بود سی سی بیماریل و قند و اینا فشار. خوبه. بعد تو درست شی کنه اینا افاسی کنه. خب بعد بعضی ها اینشو با برنزی پزه، بعضشون هم مثل سرخشو کنه، بعضشون هم داخل ماست و دو قدسی اینا خود سندی؟ دوش هم چنین میشه. حالا مادر اون مریض قند داره بی زحمت اگه چیزی اضافه اومد باشه یه چند شبینه داخل پلاستیک دام برامسش اگه حتما خود لازم نوری. نه خیلی زیاده همش من خود اگه خود لازم داری خویی اگه لازم نوری مثلا زمان من خیلی چشیده اون چیزی نیستم که بخوام من همشو میخوام درست کنم. خب ما دیام گفتن ای داروی جاییسی قند و اینا خونستی هم پرسیم الان مادرم بنده خدا مریض قند داره گم اگه خود لازم دو مثلا زیاده چمیش اضافه اومد باش خارچی خیلی داره ولی سیبر پات میونه این هم دیدش بینی قشنگ دیره بیرون ها دوتش هم داره خواهی گم جای خویه ولی خود اگه امنیت جانیمون مثلا تامین بی خیلی جای خوبیه همه از لحاظ هیچ سرما نیا داخل هم سقفش محکم بی هم به نظرم دودکش دستشو دیو را ده فلاور کولاق میدونه بینی ها صداش شنو مثلا با باید چیش صحبتی کنه با گوشی نونم با پام کشت که آدم با همون چش آورزلی بون چه میره زمین داره وسیله‌ش هم ببین غفلت بتانم بنفس الدين ده باشه دست دارم بخ باش تا با بیننده خداحافظی کنم دور بینم قطع کنم